کره خامه‌ای یه مقداری بیشتر روغن میده نسبت به کره دوغی. امروز میخوایم با هم با یه تکنیک خیلی ویژه یه روغن حیوانی اصیل کرمانشاهی درست بکنیم با همون اتروبو که در این روش روغن شما در عرض 20 دقیقه آماده است و اگه تمام نکاتی که در ادامه ویدیو بهتون میگم و رعایت بکنید به هیچ عنوان روغنتون بوی سوختگی نمیگیره. و در آخر همین ویدیو هم روش نگهداری این روغن رو بهتون میگم که خیلی مهمه و اگه رعایت نشه تمام زحماتتون به هدر میره و روغنتون بوی بدی میگیره و غیر قابل مصرف میشه. پس لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. این کره‌هایی که من استفاده میکنم کره‌های گاوی هن. باز کره گوسفندی از کره گاوی به مراتب بهتره از لحاظ اتروبو، ولی خب هم گرونتره هم کمیابتر. من این کره ها رو به اسم کره خامه‌ای گرفتم، ولی خب ظاهرش میخوره که کره دوغی باشه. زیاد فرقی نمیکنن از لحاظ نتیجه‌ای که باید بگیریم. فقط کره خامه‌ای یه مقداری بیشتر روغن میده نسبت به کره دوغی. خب من این کره ها رو گذاشتم تو دمای محیطی نیم ساعتی یه مقدار نرم بشن. حالا به تکه های کوچیک تقسیمش میکنم که خیلی راحت روی حرارت این کره ها شروع بکنن به ذوب شدن. حالا این کره ها رو میرزمش داخل قابلمه. سایز قابلمه‌تون هم باید با این میزان کره‌ای که استفاده میکنید متناسب باشه، یعنی قابلمه‌تون برای کره‌های کم خیلی بزرگ نباشه یا برای کره‌های زیاد قابلمه‌تون کوچیک نباشه. این نکته خیلی مهمه. خب اصل کارمون از همین قسمت شروع میشه. من این قابلمه رو میذارمش روی حرارت خیلی ملایم تا این کره ها آروم شروع بکنن به ذوب شدن و بقیه توضیحات رو روی گاز بهتون میدم. این طرف داره کره ها آروم به حال خودش ذوب میشه. حالا میخوام حرارتم بهتون نشون بدم. ببینید در چه حده. یه مقداری از اون حالت که برنج دم میکنین بیشتره. در همین حد، بیشتر از این زیادش نکنین که کره هاتون به دود نیفته و بعدن روغن حیوانیتون بوی سوختگی نگیره. کره کاملا ذوب شد و یه مقدار دوغ رو سطح این کره جمع شده. حالا اجازه میدیم با همون حرارت ملایم این کره به ریز جوش بیفته و دوغ بیشتری پس بده. کره شروع کرده به ریز جوش زدن. از همین الان 5 دقیقه بهش فرصت میدیم که با حرارت خیلی ملایم آروم به حال خودش بجوشه. دوستان نقطه دود کره دمای 150 درجه است. به همین دلیل هست که میگم حرارت رو زیادش نکنین، چون اگر دمای کره به 150 یا بیشتر برسه شروع میکنه به دود کردن و در نهایت روغنتون بوی سوختگی میگیره. و در واقع یکی از فلسفه های تهیه روغن حیوانی همینه، اینکه ما این نقطه دود و تحمل دمایی رو بالا ببریم که بتونیم برای سرخ کردنی و پخت و پز به راحتی ازش استفاده کنیم. بعد از گذشت 5 دقیقه از جوشیدن این کره میرسیم به تکنیک ویژه تهیه این روغن حیوانی کرمانشاهی. به ازای هر 1 کیلو کره یه قاشق غذاخوری آرد بهش اضافه میکنیم. الان چون مقدار کره من بیشتره، من یه قاشق غذاخوری پر آرد اضافه کردم و سریع شروع میکنم به هم زدن که این آرد گوله نشه. شما با اضافه کردن این آرد کمک میکنین که این روغنتون سریعتر تشکیل بشه. در واقع این آرد دوغا و مایعاتی که داخل این کره هست و به خودش جذب میکنه و خیلی سریعتر این کره تبدیل به روغن میشه. از زمانی که ما این آرد رو به این کره اضافه کردیم حدوداً 15 دقیقه زمان میبره تا کره شما به طور کامل تبدیل بشه به روغن حیوانی زلال. ولی باز این زمان ممکنه یه مقداری برای شما بیشتر طول بکشه نسبت به اندازه کره‌تون، جنس قابلمه و حرارتی که شعله گاز بهتون میده. الان اینایی که رو سطح کره ذوب شده جمع شده اینا همه آردی هست که کامل داره دوغ کره رو به خودش جذب میکنه. این دوغا جذب این آردا میشه و در نهایت یه روغن زلال و شفاف بهتون میده. بعد از گذشت یه ربع من یه مقدار از این دوغا رو از سطح روغن برمیدارم که روغنم رو به طور کامل ببینم و با یه قاشق تمیز داخل روغن میبرم. وقتی که روغن به این زلالی رسید یعنی روغن شما کاملا آماده است. اگر هنوز یه مقدار ماتی داره باید بازم رو حرارت ملایم بجوشه تا در نهایت به این زلالی برسه. الان روغن من آماده است. حرارت رو خاموش میکنم و اجازه میدم 5 دقیقه دیگه بمونه که از جوش بیفته و بعدم از یه صافی ردش میکنم.
روغن کاملا از جوش افتاده. الان برای صاف کردنش یه دونه الک رو میذارمش داخل ظرف و یه پارچه نخی ترجیحاً سفیدم میذارمش داخل این الک و حالا روغن رو میرسمش داخل این پارچه تا هرچی دوغ و ناخالصی هست دیگه از این پارچه رد نشه. آروم آروم میریزم که روغنم بیرون از ظرف نریزه. خب الان این آردایی که داخل روغن هستم توی قسمت دیسکریپشن براتون می‌نویسم، میتونین چه استفاده ازش ببرین. اینجا نمیگم که ویدیو خیلی طولانی نشه. این روغن حیوانی تا زمانی که داغه کاملا زلال و شفافه، ولی هرچه که رو به حالت سرد شدن میره مات میشه و در نهایت بعد از خنک شدن به حالت نیمه جامد یا جامد در میاد. این روغن حیوانی هست که همه شهرها ازش استفاده میکنن و بهش روغن زرد هم میگن. ولی چیزی که باعث تمایز این روغن حیوانی کرمانشاهی با سایر روغن‌های حیوانی شهرهای دیگه میشه، یکیش استفاده از خیک یا هیزه هست که از پوست گوسفند یا بز تهیه میکنن. الان این هیزه‌ای که تو دست منه از پوست گوسفنده. چیز دیگه‌ای که باعث تمایز و خوش عطر شدن این روغن حیوانی کرمانشاهی میشه استفاده از گیاهی به اسم چویر هست. الان من این گیاه چویر رو به صورت خشک شده سفارش دادم، منتها دیگه تو بسته پستی کاملا خورد شده، ولی تصویر کاملش رو این بالا براتون میذارم. این گیاه تو ارتفاعات زاگرس رویش داره و عطر خیلی خاص و فوق‌العاده‌ای به روغن حیوانیتون میده. برای اینکه این خیک بعد از یه مدت خشک نشه، هم روش و هم داخلش رو شیره توت میزنن. حالا روش که زیاد مهم نیست چون این شیره بعد از یه مدتی جذبش میشه، ولی چیزی که مهمه اینه که ممکنه داخلش هنوز یه مقدار شیره توت، هسته توت یا حتی یه مقدار مو داخلش باشه که ما باید داخلش رو کاملا تمیز بکنیم. پس یه مقدار در حد 2-3 تا قاشق از این روغن گرم و داخلش میزنیم تا داخلش رو کاملا تمیز بکنیم. برای یه هیزه 1 کیلویی همین 2-3 تا قاشق از این روغن حیوانی گرم کافیه. اگه هیزتون بزرگتر باشه باید روغن بیشتری هم بزنید. حالا شروع میکنیم به ماساژ دادن و تکون دادن که اگر شیره توتی داخلش هست کاملا ازش جدا بشه. این کارا باید حتما انجام بدید وگرنه روغنتون قهوه‌ای رنگ میشه. خب الان هرچی روغن داخلش هست رو خارج میکنیم. من یه مقدار این هیزه رو با سشوار گرمش کردم که این روغن کامل روون بشه و از داخل هیزه کامل خارج بشه. ببینین هسته های توتو که از داخلش خارج شده و یه مقدارم این روغن نسبت به اون روغن حیوانی که داخلش ریختیم تیره تر و قهوه‌ای تره. حالا باید اجازه بدیم تا این روغن حیوانی کاملا خنک بشه. قبل از اینکه من این روغن رو داخل هیزه بریزم در مورد این گیاه چویر، چون که گیاه من تو بسته پستی کامل خورد شده، من این گیاه رو به اندازه 1 قاشق سوپ خوری داخل یه پارچه میریزم و خوب گره میزنم و این پارچه رو بعداً داخل این هیزه میندازم. اگه که گیاه چویرتون خورد نشده یا گیاه تازه هست لازم به این کار نیست و به همون صورت درسته بدون پارچه داخل این هیزه بندازین. یه نکته دیگه هم در مورد گیاه چویر بهتون بگم، این گیاه رو نباید بیش از حدم بهش اضافه کنیم. برای 1 کیلو روغن یه شاخه از گل و ساقش کافیه، چون اگر بیشتر بندازین به جای اینکه عطر خیلی خوبی به روغنتون بده بعدتر روغنتون رو خراب میکنه، روغنتون رو تلخ میکنه. خب الان به خاطر اینکه این هیزه یه دهانه خیلی باریکی داره، ما روغن رو به کمک قیف داخلش میریزیم. روغنم کاملا سرد شده. البته به نظرم باید اجازه بدیم بیشتر خنک بشه، یه مقدار حالت نیمه منجمد بشه که راحت تر باشین. ولی حالا من چون که عجله دارم
و میخوام این فیلم برداری رو سریع به پایان برسونم. دیگه به محض اینکه خنک شد داخل هیزه میریزم. و بعدم این گیاهی که داخل پارچه ریختیم هم داخل این هیزه میندازیم. دهانه هیزه رو یه تا میزنم و به این صورت دور تا دورش رو با یه نخ محکم میبندم که هوا داخلش نفوذ نکنه. نحوه نگهداری این روغن حیوانی کرمانشاهی هم خیلی مهمه. اولا اینکه این هیزه رو توی یه ظرف بزرگ دردار نگهداری بکنید. بزرگ از این نظر که این هیزتون تا نخوره و بعداً هیزتون خراب نشه، و دردارم از این نظر که به خاطر اینکه این هیزتون تهیه شده از چرم طبیعی و پوست طبیعی دام، خب خیلی سریع توسط حشرات پیدا میشه و سوراخ میشه. وقتی که داخل ظرف دردار نگهداری بکنید دیگه حشرات نمیتونن بهش نفوذ پیدا کنن. بهترین دما برای نگهداری روغن حیوانی دمای محیط، دمای زیر 25 درجه هست و به راحتی میتونید داخل کابین دور از نور آفتاب تا سالیان سال از این روغن خوش‌عطر استفاده کنید. فقط نکته مهمش اینه که این روغن رو داخل یخچال یا فریزر نذارین، چون عطرش کم میشه و پنهون میمونه و اگرم هوا بکشه خیلی بوی بدی میگیره، چون ما داخل یخچال و فریزر مواد غذایی مختلفی هم نگهداری میکنیم و اگه هوا بکشه عطر خیلی بدی بهش میده. و نحوه صحیح نگهداری این روغن رو برای اینکه عطر و بوش رو کامل حفظ بکنه توی قسمت دیسکریپشن براتون مینویسم، حتما توضیحات پایین ویدیو رو بخونید. و در نهایت هم بهتون پیشنهاد میدم که آموزش این روغن دنبه بدون بو رو حتما ببینید. همینطور آموزش این روغن نارگیل اصل و میتونید با ضربه زدن روی تصویر سمت راست مستقیما کانالمون رو سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین. تا ویدیوی آینده، خدا نگهدار.